و اما در رابطه با صداهای طبیعی ریه ما 3 تا صدای طبیعی داریم: وزیکولار بریث ساوند، برونکیال بریث ساوند و برونکو وزیکولار بریث ساوند که اول ما میخوایم وزیکولار رو با هم بررسی کنیم. وزیکولار همونجور که گفتیم صدای نرمال ریویه و بیشتر از اون دوتای دیگه شنیده میشه. صداش خاصیت سافت داره و لو پیچ هستش، حتی توی بازدم این سافت بودنش بیشتر میشه. دم نسبت به بازدم زمانش طولانی تره، حدوداً 3:1 هست نسبت زمانیش. و اینکه توی همه قسمت های ریه ما میتونیم این وزیکولار ساوند رو گوش بدیم، اما توی بیس ریه ها، قاعده ریه ها و حاشیه ریه ها، قسمت پریفرال بهتر شنیده میشه.